وقتی که تیغ جهل گلوی تو را برید، وقتی گلوله پرده جان تو را درید، وقتی که زخم کونه دل ناگهان کفید، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. دیدیم دارها همه دنبال گردنند، دیدیم حیل‌های زمان دشمن زنند، دیدیم بر تنت چقدر مشت میزنند، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. روزی که شاخ تمنایمان شکست، روزی که دست غصه در خنده را ببست، روزی که دیو فتنه به ابلیس داد دست، دنیا سکوت کرد و سقوط تو را ندید. وقتی کرامت عزت انسان شکسته شد، افراط و جهل آمد و ایمان شکسته شد، وقتی که پاره پاره خراسان شکسته شد، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. از عقرب زمانه فقط نیش خورده‌ای، شلاق پشت گرده‌ات از کیش خورده‌ای، یک عمر زهر قاتل تشویش خورده‌ای، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. وقتی به جای تار تفنگ آفریده شد، وقتی به جای آینه سنگ آفریده شد، وقتی به نام آشتی جنگ آفریده شد، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. روح و تنت در آتش افراط سوختند، ناآدمان برای تنت جامه دوختند، بیگانه ها که خاک تو را هم فروختند، دنیا سکوت کرد و حقوق بشر سقوط. اما تو ای حماسه خراسان دردمند، همواره باش آیت فتح شکوهمند. غمگین نبینمت وطنم، هر نفس بخند، شب رو به آخر است و سحر در جوار ماست. تو یادگار رستم و سهراب و آرشی، از دودمان پاک سرشت سیاوشی، رخصت ندهی به دشمن خود تا جفا کشی. این سرزمین خسته هنوز افتخار ماست.
نگو به ذهن تیره بهین سرمریضها، نامردهای کج نظر و زن ستیزها. فریاد زن مقابل این جمع ایزها، زن عشق، زن امید، زن آینده دار ماست. پروا نکن که زخم تنت خوب می شود، بار دگر هوای تو مطلوب می شود. دشمن در این مبارزه مغلوب می شود، پروردگار پشت و پناه دیار ماست. پروردگار پشت و پناه دیار ماست. به قلم شاعر حماسه آفرین فردوس اعظم. آوای عزیز خوشنصیب.